رقصاندن نجیب فیضی دو جنسه افغان توسط غزال عنایت در کنسرت جدیدش به خاطر جلب توجه مردم و درآمد بالا. در ادامه با ما باشید. غزل جان عنایت هستیم. واقعا یک جان تشکر غزل جان عنایت که بسیار مهربان هستی و با هم انسان به یک انسان میشناسینی، به اینکه که مثلا چی است کی است چی است و واقعا همیشه پروموت کردی، حمایت کردی. واقعا یک جان تشکر، بسیار تشکر. خودت مهربان و خودت بهترین هنرمند به خاطر اخلاقت هستی و همچنین بهترین صدا داری و جای خودت هیچ وقت دیگه کس نمیتونه غزل جان. برای خدا قربانت نزنید. سلام و سلامتی ایام به کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهایمان. غزل عنایت از جمله هنرمندان مشهور افغان که کارهای هنری خود را با نظیر خارا هنرمند محبوب کشور آغاز کرد. در ابتدا کارهای هنری خود چهره خود را برای مردم نشان نمیداد. بعد از آن که به کشور کانادا مهاجرت کرد، توانست با اجرای آهنگ دوگانه با قیس الفت چهره خود را در ویدیو کلیپ به نمایش داد و طرف توجه علاقمندان خود قرار گرفت. غزال عنایت از جمله هنرمندان جنجالی و پرآشیای افغانستان است که همیشه در رقابت با آریانا سعید، مژده جمالزاده، غزل سادات، شبانه میریار و دیگر هنرمندان زن افغان بوده. غزال عنایت کنسرت‌های مسلسل را در تمام کشورهای جهان برگزار می‌کرد. اخیراً کنسرتی را در یکی از شهرهای اروپایی برگزار کرده که در این کنسرت غزال عنایت از تمامی افغان‌های رنگین کمانی خود دعوت کرده و برای جلب توجه حاضرین در کنسرت این افغان‌های دو جنسه ما را رقصانده تا عاید بالایی از این کنسرت به دست بیاورد. این در حالی است که تا اکنون هیچ هنرمندی دیگر افغان ما این اشخاص را دعوت نکرده است در کنسرت‌های خود. نجیب فیضی و زبی فراش از جمله افغان‌های دو جنسه ما است که در کشور آلمان زندگی می‌کند و همیشه در اعتراضات و کارهای اجتماعی برای عدالت‌خواهی از حق خود اشتراک کردند. اما رقصاندن این اشخاص برای به دست آوردن پول یک کار غیر انسانی و دور از تصور می باشد. شبانه میریار دختر خانم پرستو هم واکنش درباره رقصاندن این افغان‌ها در کنسرت غزال عنایت نشان داده است. دوستان عزیز، شما هم نظریات خود را درباره این کار غزال عنایت و رقصیدن نجیب فیضی، زبی فراش و دیگر افغان‌های جامعه رنگین کمانی ما در کامنت با ما شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید. تا درودی دیگر، بدرود.